به نام خدا سلام. خوش اومدید به بلاکرافت. در این ویدیو میخوایم بپردازیم به ادامه طراحی سایتمون و فعلا اسکلت هدرمون رو ساختیم و میخوایم به هدرمون CSS بدیم و سفارش سازیش کنیم. خب برای این کار ما اول یک دیو به این بخش اضافه میکنیم و این دوتا دیو رو داخل این دیو قرار میدیم و یک کلاس بهش میدیم به اسم دیو هدر. ببینید الان میخوایم این دو بخش رو CSS بهش بدیم و استایل بهش بدیم. میتونیم از آیدی استفاده کنیم که بهترم هست از آیدی استفاده کنیم، یعنی این یک آیدی جدا داشته باشه و این یک آیدی جدا، ولی چون درون این دیو یک باتن و یک اینپوت که جدا از هم هستن و قرار دارند مشکلی پیش نمیاد. از آیدی استفاده کردن اصولی تر و بهتره تو این بخش، ولی مشکلی پیش نمیاد اگر ما از آیدی استفاده نکنیم. پس شروعش میکنیم و از آیدی استفاده نمی کنیم. میگیم نقطه left header. left header یه دونه باتن داره، یه دونه اینپوت. اینجا میگیم باتن، چی میگیم یک پدینگ میخوایم بهت بدیم، یک پدینگ بهش میدیم 5 پیکسل و 10 پیکسل. 5 پیکسل از بالا و پایین و 10 پیکسل از چپ و راست که به این شکل در میاد. 5 پیکسل از بالا و پایین پدینگ دادیم و 10 پیکسل از چپ و راست. وقتی این اینپوت هست که استایل بدیم بهش، نوبت این اینپوت هست، میگیم نقطه دوباره left header اینپوت. این اینپوت رو باید چقدر بدیم بهش؟ به این هم میتونیم یک وید بدیم، بگیم وید نببخش یه دونه هیت بهش بدیم، بگیم باش 30 پیکسل و خروجی بگیریم ببینیم چی میشه. میتونیم بگیم 25 پیکسل که هم اندازه میشن تقریبا. میتونیم بگیم 24 پیکسل به این شکل، یا میتونیم جای این هید 24 پیکسل بیایم بگیم پدینگ مثلا 200 پیکسل بالا و چپ و راستش و 5 پیکسل هم بالا و پایین که خروجی کارمون میشه همچین چیزی. پس که 200 البته زیاده، میتونیم بگیم 100 تا. 100 تا هم باز نصف و همین خوبه دیگه. 60 50 خوبه، ولی خب ما یه 60 میذاریم ببینیم. همون 40 50 باید بذاریم. خب خوبه، مشکلی نیست. پس میتونستیم یه پدینگ بدیم، بگیم 5 پیکسل از بالا پایین، 50 پیکسل از چپ و راست. میتونستیم بگیم کلن ارتفاعش 24 پیکسل. هم این درسته هم اون، ولی خب میتونیم ما از هیت استفاده کنیم.
پدینگ رو کار نداشته باشیم. پس اینجا ما میتونستیم از پدینگ به همون شکل استفاده کنیم. ویدش هم میدیم 100 پیکسل. یا اصلا میتونیم ویدش رو برداریم که همون چیزی که خودش بود و قرار بده به همین شکل. تازه بیشتر هم باشه بهتره. ولی خب این تا اینجا انجام شد. خب ما میایم فعلا برسیم به بک‌گراند این باتن، بک‌گراند کالر. خب بک‌گراند رو گذاشتیم و یک بوردر داره که میتونیم این بوردر رو حذف کنیم. میگیم بوردر ناون. خب بوردرش حذف شد. چون بوردرش حذف شد پدینگ رو ما 1 پیکسل اضافه میکنیم. البته که خب این باید 10 باشه. اینو میذاریم 7 2 پیکسل اضافه. خب درست شد. خب بوردر ردیوز هم باید بهش بدیم. به این اینپوتمون که سرچ هستش یک بوردر ردیوز 50% میدیم. که به این شکل در میاد و پس 50 پیکسل میدیم. درست شد. خب دقت داشته باشید در جلسه بعدی انشالله تمامی اینا رو میاریم این وسط. پس در جلسه بعد اینا رو میاریم وسط و اگه تایم داشتیم ادامه دوره هم میریم. خیلی ممنون که تا ویدیو همراهمون بودید. خدا نگهدار.